من از میان نبردی بزرگ آمدم، که میش رفتم از خویش و گرگ آمدم. جماعتی که مرا با غزل شناختید، به شعر مفتخر و مبتذل شناختید. من از میان بلایای سخت آمدم، که دانه رفتم اما درخت آمدم. اگر شناختم سرپناه بودن را، اگر کمی بلدم تکیه‌گاه بودن را، اگر گریختم از جمع گوشه‌گیر شدم، اگر که بیشتر از قبل سر به زیر شدم، درخت آمدم. ایستاده در غم‌ها دلم پر از یادگار آدم‌ها. هزار خاطر از زخم ایمان دارم، مرا به حرف نگیرید، داستان دارم.